همه ی حشرات به اندازه خودشون عجیب و مرموزن، اما یکیشون یه تنه شگفتی‌های دنیای حشرات رو چند برابر کرده. مورچه، حشره کوچیکی که اونقدر همه جا زیر دست و پا دیدیمش که برامون تبدیل شده به یه چیز عادی، در حالی که اصلاً یه موجود معمولی نیست. کافیه این برنامه رو تا آخر ببینید تا نگاهتون به این حشره برای همیشه تغییر کنه. اول میخوام از رفتارهای عجیب گونه‌های مختلف مورچه‌ها بگم. از قبیله‌های وحشی که شبیه مغول‌ها شهرهای دیگر رو غارت میکنن یا بچه‌هاشون رو اسیر میکنن و به بردگی میگیرن، تا مورچه‌های متمدن‌تر که با کشاورزی و دامداری روزگارشون رو میگذرونن، یعنی با پرورش قارچ یا اهلی کردن بقیه حشرات. از انگلی که با انتشار موادی مورچه ها رو معتاد میکنه و بچه هاشون رو میخوره، تا قارچ زامبی که سیستم عصبی این حشره رو آلوده میکنه و کنترلش رو به دست میگیره. بعدش هم میرم سراغ این که چطور با همدیگه صحبت میکنن، مسیریابیشون چطور انجام میشه و روش‌های دفاعی جالبشون مثل اسید پاشی روی دشمن. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در تولید سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن. اندامهای مصنوعی، ابزار پزشکی، ساعت‌های هوشمند، ربات‌ها، کاوشگرای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. گفته میشه که مورچه‌ها و زنبورها در واقع از یه جد مشترک ایجاد شدن که یه چیزی بین 150 تا 200 میلیون سال پیش زندگی می‌کرده. قدیمی‌ترین فسیل‌های مورچه مربوط میشه به حدود 100 میلیون سال پیش، دوران اوج شکوفایی دایناسورها. با گذشت این زمان طولانی بعضیاشون حسابی متمدن شدن و جوامع پیچیده‌ای تشکیل دادن، در حالی که بقیه‌شون همچنان به صورت قبیله‌های وحشی و غارتگر زندگی می‌کنن. دقیقاً شبیه خود ما که هنوزم یه همچین قبیله‌هایی داریم. تا الان بیشتر از 12,000 گونه مختلف مورچه کشف شده که هر کدومشون ویژگی‌های جسمی و سبک زندگی متفاوتی دارن. اجازه بدید با وحشی ترینشون شروع کنیم، یعنی مورچه‌های ارتشی. اینا یه رفتار خشن و تهاجمی دارن، شبیه جنگجوهای مغول. دقیقاً مثل همونا که مجموعه‌ای از ایل‌های چادرنشین بودن، این مورچه‌ها هم هیچ لونه ثابتی ندارن. دائما از یه نقطه کوچ میکنن به یه نقطه دیگه و مسیرهای چند کیلومتری رو به دنبال غذا میگردن. سر راهشون هر چیزی که بتونن ریز ریز میکنن و میخورن. از حشراتی مثل سوسک و ملخ و هزارپا گرفته تا حیواناتی مثل قورباغه و مارمولک و مار، یا حتی پرنده ها و پستانداران کوچیکی که ضعیف شده باشن و نتونن به سرعت فرار کنن. هر کلونی معمولاً یه جمعیت چند میلیونی داره و سرعت حرکتشون هم خیلی بالاست. کار همشون هم جنگیدنه. برای همین معروف شدن به مورچه‌های ارتشی. آرواره‌های بعضیاشون اونقدر بزرگه که مثل قیچی گوشت رو پاره میکنه. بین قبیله‌های بومی آفریقا و آمریکای جنوبی این مورچه‌ها به عنوان یه جور بخیه طبیعی برای بستن بریدگی‌های پوست به کار میرفتن. با گاز گرفتن مورچه دو طرف زخم به هم نزدیک میشد و بعدش سر مورچه رو قطع میکردن، که مل گیبسون هم داخل فیلم جالبش آپوکالیپتو این صحنه رو نشون داده. شاید این سوال براتون پیش بیاد که نسل این مورچه‌های وحشی چطور ادامه پیدا میکنه؟ اینا ملکه بزرگی دارن که هر وقت توی مکان موقت جمع میشن تعداد زیادی تخم میذاره. لونه موقتشون هم اینجوریه که یه عده‌شون بدنای همدیگر رو میگیرن و سرپناهی برای بقیه ایجاد میکنن شبیه چادر. موقع مهاجرت هم این تخم‌ها و لارف‌ها رو با خودشون حمل میکنن تا برسن به مکان بعدی. مورچه‌های ارتشی با اینکه این سبک زندگی وحشیانه رو انتخاب کردن، ولی موجودات کم‌هوشی نیستن. مثلا اینجا می‌بینید که چون نتونستن مستقیما از سقف حرکت کنن به سمت این کندوی زنبورها، با بدنهای خودشون یه پل ساختن و بهش وصل کردن. یه همچین رفتار پیچیده‌ای رو واقعا به سختی میشه توضیح داد. اون مورچه‌های سازنده پل چطور تصمیم گرفتن که خودشونو به بدن دیگران قلاب کنن و ساعت‌ها همونجا بمونن تا بقیه از روشون رد بشن و به غذا برسن؟
همین تکنیک رو مورچه‌های مختلف برای سفر روی آب هم استفاده می‌کنن. به همدیگه میچسبن و توده‌ای از مورچه‌ها ایجاد میشه که کاملا روی آب شناور میمونه. مثلا زمانی که با سیل روبرو میشن یا میخوان از یه رودخونه چیزی عبور کنن، به این شکل یه قایق زنده تشکیل میدن. رفتارهای خشن فقط محدود به مورچه‌های ارتشی نیست. یه گونه دیگه هم وجود داره به نام مورچه آمازون که معروف به خشونت و بردهداری، ولی دیگه مثل قبلی کوچ‌نشین نیست. یه لونه ثابت برای خودش داره. این مورچه‌ها با حمله به کلونی‌های همسایه تخم‌ها و لاروهاشون رو می‌دزدن و به لونه خودشون میبرن. از یه طرف آرواره‌های قدرتمندی دارن که کمتر مورچه‌ای میتونه در برابرشون مقاومت کنه. از طرفی هم فرمون‌ها یا بوهایی از خودشون منتشر میکنن که مورچه‌های قربانی رو فریب میده و گیجشون میکنه. چون مورچه‌های هر کلونی از طریق بویایی همدیگر رو میشناسن. بچه‌های دزدیده شده داخل لونه مورچه‌های آمازون رشد می‌کنن و تبدیل میشن به کارگرهای برده. کارهای سختی مثل جمع‌آوری غذا، پرورش بچه‌ها، نظافت یا کندن تونل برای توسعه کلونی به همین برده‌ها سپرده میشه. توی بعضی از گونه‌ها این مورچه‌های ارباب اونقدر تنبل شدن که دیگه بدون کمک نوکرشون حتی نمیتونن غذا بخورن. سبک زندگی این گونه‌ها کاملاً وابسته شده به بردهداری. میدونیم که یکی از مهمترین ویژگی‌های حشرات اجتماعی از جمله مورچه به اشتراک گذاشتن غذاست. این حشرات عضوی دارن به نام چیندان یا معده دوم که داخلش یه مقدار غذا به شکل مایع ذخیره میکنن. بعدش هم این غذاها رو به صورت دهان به دهان انتقال میدن به همدیگه که به این فرآیند میگن تروفالاکسیس. هم باعث میشه مواد غذایی وارد شده به کلونی به صورت یک نواخت بین همه اعضا پخش بشه، همین که هیچکس گرسنه نمونه. روابط اجتماعیشون هم تقویت میکنه. به خاطر همین ویژگی‌ها چیندان معروف شده به معده اجتماعی. توی گونه خاصی به نام مورچه کوزه عسلی، معده اجتماعی به یه وضعیت عجیب و غریبی رسیده. این مورچه‌ها شهد و شیره گل‌ها و گیاهان یا ترشحات قندی حشرات دیگه مثل شته‌ها رو میخورن و با خودشون به لونه میبرن. اونجا این شیره ها رو از طریق همون تغذیه دهان به دهان میدن به خورد گروهی از کارگرها به نام مورچه‌های ذخیره‌ساز. شکم اینا به حدی بزرگ میشه که دیگه نمیتونن تکون بخورن. از سقف لونه آویزون میشن و تا چند ماه توی همین حالت میمونن. حالا بقیه مورچه‌ها هر وقت نیاز به غذا داشته باشن، شهد داخل شکم اینا رو از طریق تروفالاکسیس میخورن. این روش بهشون اجازه میده توی محیطای خشک و بیابونی دوام بیارن. با اینکه بهش میگن مورچه کوزه عسلی، مایع داخل شکمش واقعاً عسل نیست. فقط همون شهد و شیره گلها و گیاهانه که برخلاف عسل هیچ عمل تخمیری روش انجام نشده. برای بعضی از مردم بومی استرالیا این مورچه‌ها حکم آب نبات رو داره. جمع میکنن و میخورن. این رفتار بین گونه‌های دیگه هم با شدت کمتری رواج داره. اونا هم با خوردن این شیره‌ها شکمشون باد میکنه ولی دیگه از سقف لونه آویزون نمیشن. دانشمندای مورچه‌شناس مایعات شیرین با رنگ‌های مختلف به خورد این مورچه‌ها میدن و بعدش رد این مایعات رنگی که دهان به دهان بین مورچه‌ها منتقل میشه رو دنبال میکنن. اینجوری اطلاعات مفیدی به دست میارن از ارتباطات بین مورچه‌ها و رفتارهای اجتماعیشون. حالا میرسیم به مورچه‌های دامدار. مهمترین موجودی که توسط مورچه‌ها اهلی شده شته‌ها هستند. حشرات ریزی که شیره گیاهان و درخت‌های مختلف رو میمکن. این شیره مقدار زیادی قند و کربوهیدرات داره ولی پروتئین و آمینو اسیدش خیلی کمه. شته‌ها برای رشد و تولید مثل باید پروتئین کافی دریافت کنن. برای همین مجبورن مقدار زیادی از این شیره گیاه رو بمکن. در نتیجه قند خیلی زیادی وارد بدنشون میشه که اضافیشو به صورت یه مایع شیرین و چسبناک شبیه عسل از خودشون دفع میکنن. بهش میگن عسلک.
این مایع شیرین حشرات مختلفی رو به خودش جذب میکنه، از جمله مورچه‌ها، زنبورای عسل، مگس‌ها، پروانه‌ها و کفش دوزک‌ها. مورچه‌ها یه قدم جلوتر رفتن و این شته‌ها رو به عنوان یه حیوان اهلی یا دام به کنترل خودشون درآوردن. گونه‌های مختلفی مثل مورچه‌های سیاه باقی، آرژانتینی یا آتشین، عسلک تولید شده توسط شته‌ها رو میخورن و در عوض از این حشرات کوچیک در برابر شکارچی‌هایی مثل کفش دوزک‌ها مراقبت میکنن. شبیه همون ارتباطی که ما با حیوانات اهلی خودمون داریم. ازشون مراقبت میکنیم، در عوض اونا هم یه چیزایی به ما میدن. توی بعضی از گونه‌ها این دامداری خیلی پیشرفته تر شده. مثلا شته‌ها رو جابجا میکنن و میبرن به جاهایی که شیره گیاه بیشتره. اینجوری عسلک بیشتری گیرشون میاد. یا حتی بعضی از گونه‌ها شته‌های خاصی رو که از ریشه گیاهان و درخت‌ها تغذیه میکنن میبرن به لونه خودشون که زیر زمین و دسترسی به این ریشه‌ها داره. در واقع داخل یه استبل مخصوص دامداری میکنن. مورد بعدی مورچه‌های کشاورزن. در مورد موریانه‌ها دیدیم که بعضی از گونه‌هاشون چون هضم سلولوز چوب براشون خیلی سخته، قارچ خاصی پرورش میدن که سلولوز چوب‌ها رو تجزیه میکنه. غذای اصلیشون همین قارچه. گونه‌های مختلفی از مورچه‌ها هم این کار رو انجام میدن. مثلا مورچه‌های برگبر که توی مناطق استوایی تعدادشون زیاده، برگ درخت‌ها و گیاهان مختلف رو قطعه میکنن و به لونه میبرن. قبلا فکر می‌کردیم مورچه‌ها همین برگ‌ها رو میخورن، ولی بعداً معلوم شد که اینا فقط یه بستری برای پرورش قارچه. با کنترل دقیق دما و رطوبت داخل لونه، قارچ مخصوصی روی این برگ‌ها رشد میکنه که فقط همینو میخورن. خب گونه هایی که تا الان بررسی کردیم محل اصلی زندگی همشون روی سطح زمین بود. تعداد زیادی از مورچه ها روی درخت ها زندگی میکنن. معروفترینش مورچه‌ای به نام بافنده. اینا به جای حفر تونل یه راه حل شگفت‌انگیز برای ساخت خونه هاشون پیدا کردن. تعدادی از برگ‌های درخت رو به هم میچسبونن و لونه‌ای ایجاد میکنن که داخلش هم پر از اتاقای مخصوص فعالیت‌های مختلف. برای انجام این کار با قدرت بدنی بالاشون لبه برگ‌ها رو میکشن تا به هم نزدیک بشن. اگه فاصله بین برگ‌ها زیاد باشه از همون تکنیک پل زدن استفاده میکنن. حالا یه اتفاق خیلی جالب میفته. چرخه زندگی مورچه‌ها اینطوریه که تخمایی که ملکه میذاره اول تبدیل میشن به لارو یا همون کرم. بعدش این کرم وقتی به اندازه کافی رشد کرد با ترشح رشته‌های نازک ابریشمی شروع میکنه دور خودش پیله میسازه. 2-3 هفته بعد هم یه مورچه بالغ از این پیله بیرون میاد. لارو خیلی از مورچه‌ها این رشته‌های ابریشمی رو ترشح نمی‌کنن. لارو مورچه‌های بافنده این کار رو انجام میدن ولی باهاش دور خودشون پیله نمی‌سازن. کلونی یه کاربرد دیگه برای این ماده پیدا کرده. وقتی که برگ‌ها رو به هم نزدیک میکنن یکی از این بچه‌هاشون رو بر می‌دارن تا ازش برای بافتن برگ‌ها به هم دیگه استفاده کنن. لارو بیچاره رو روی لبه برگ‌ها به چپ و راست حرکتش میدن و رشته‌های ابریشمی که ترشح میکنه میچسبن به دو طرف برگ‌ها. همین رفتاره که معروفشون کرده به مورچه‌های بافنده. یکی دیگه از گونه‌هایی که روی درخت‌ها زندگی می‌کنن معروفه به مورچه لاک‌پشتی. داخل شکاف چوب و تنه درخت‌ها تونلی حفر می‌کنن با یه ورودی خیلی کوچیک. سر بعضیاشون به شکل یه سپر تخت در اومده که ازش برای دفاع استفاده می‌کنن. زمانی که با خطر روبرو میشن با همین سر عجیبشون ورودی لونه رو می‌بندن. انواع مختلفی هم دارن با شکل‌های مختلف. یه گونه دیگه هم هست به نام مورچه نجار که شبیه موریانه‌ها داخل چوب تونل حفر میکنن ولی غذاشون چوب نیست. فقط به جای زمین لونه‌شون رو داخل تنه درخت‌ها یا حتی چوب ساختمونا حفر میکنن. اندازه‌شون هم معمولاً از بقیه مورچه‌ها بزرگتره با آرواره‌های قوی برای بریدن چوب.
خب تا اینجا با چند تا گونه جالب از مورچه ها آشنا شدیم، ولی از اتفاقات داخل کلونی چیزی نگفتم. پس یه توضیح خیلی کوتاه و خلاصه هم میگم در مورد چیزایی که بین بیشتر گونه ها مشترکه. معمولاً کلونی مورچه ها از یه ملکه تشکیل شده که کارش تخم گذاریه، به اضافه چند تا مورچه نر و تعداد زیادی کارگر که طبق معمول ماده های عقیمن. اینجا هم مثل کندوی زنبور عسل یا کلونی موریانه ها، هر کارگر یه وظیفه مشخصی داره، مثل پرورش و تغذیه تخم‌ها، جمع‌آوری غذا از بیرون، نظافت لونه، حفر تونل و بقیه کارا. نوع غذایی هم که به تخم‌های یکسان داده میشه تعیین میکنه که چی بشن: ماده، نر یا کارگر. نرها و ماده ها وقتی بالغ میشن بال در میارن، از لونه میرن بیرون و همزمان با پرواز جفتگیری میکنن. این کار برای مورچه نر به شدت خسته کننده است، طوری که با پایان جفتگیری روی زمین میفته و بعد از مدتی میمیره. مورچه ماده وقتی به زمین میرسه بالهای خودش رو قطع میکنه و میره دنبال یه محل مناسب برای تأسیس کلونی جدید. یه تونل کوچیک حفر میکنه و واردش میشه و درش رو میپوشونه. بعدش هم شروع میکنه به تخم گذاری. 1-2 هفته بعد این تخم‌ها تبدیل میشن به لارو. از این به بعد ملکه باید با بزاق خودش که حاوی مواد مختلفه به این کرم‌ها غذا بده، در حالی که خودش فقط با غذایی که از قبل داخل چینه‌دانش ذخیره کرده زنده است. وقتی که گرسنگی بهش فشار میاره مجبور میشه بعضی از بچه‌های خودش رو بخوره. 2-3 هفته بعد لاروها دور خودشون یه پیله ابریشمی میسازن و بعد از مدتی از این پیله یه مورچه بالغ در میاد. اینا اولین کارگرهای این کلونی هن. شروع میکنن به پیدا کردن غذا و حفر تونل و مراقبت از بقیه تخما. روال کلیش تقریبا همینه، ولی خب گونه‌های مختلف مورچه‌ها رفتارهای متفاوتی دارن. مثلا بعضی از ملکه‌های مورچه‌های آتشین بعد از جفتگیری به لونه اصلی خودشون برمیگردن و همونجا کنار بقیه ملکه‌ها شروع به تخم گذاری میکنن. برای همین کلونی‌هایی دارن با بیشتر از یه ملکه. حتی یه وقتایی چند تا ملکه با هم متحد میشن و یه کلونی مشترک ایجاد میکنن. یا دیده شده که مورچه‌های کارگر ملکه‌های بارور شده رو پیدا میکنن و به زور به لونه خودشون میبرن تا براشون تخم بذاره. بعضی از ملکه‌ها هم ترجیح میدن مثل یه انگل رفتار کنن. به جای اینکه یه لونه جدید برای خودشون بسازن، وارد لونه آماده دیگران میشن. بعدش هم چون بوی مورچه‌های میزبان رو تقلید میکنن، کسی باهاشون کاری نداره و شروع میکنن به تخم گذاری. با این ترفند دیگه لازم نیست خودشون با سختی زیاد و گرسنگی از تخماشون مراقبت کنن. کارگرای میزبان این کارو براشون انجام میدن. حالا که صحبت از انگل شد، باید بگم تعداد انگل‌هایی که داخل لونه مورچه‌ها زندگی می‌کنن واقعاً باعث تعجبه. حدود 10,000 گونه مختلف از کنه‌ها، کرم‌ها، سوسک‌ها، پروانه‌ها، مگس‌ها یا حتی بعضی از گونه‌های دیگه خود مورچه‌ها به صورت انگلی یا همزیستی داخل لونه این حشرات زندگی می‌کنن. توی کندوی زنبور عسل یا کلونی موریانه‌ها اصلاً یه همچین وضعیتی نیست. چند تا دلیل داره. اول اینکه خیلی از این انگل‌ها در واقع تاریخچه تکاملی مشترکی با مورچه‌ها دارن، با هم به اینجا رسیدن. دلیل دوم هم پیچیده بودن ساختار اجتماعی مورچه‌هاست که باعث شده انگل‌های مختلفی بتونن خودشونو با وظایف گوناگونی که کارگرا دارن سازگار کنن. بیایید چند نمونه از این انگل‌ها رو با هم بررسی کنیم. یه نمونهش مگس‌های انگلی‌ان. لارو این مگس‌ها که ظاهر خیلی عجیبی هم داره، داخل لونه مورچه‌ها زندگی میکنه و تخم و لاروشون رو میخوره. از غده‌های بدنش بوی خاصی منتشر میشه که یه جور حس آرامش و نشئگی به مورچه‌ها میده. معتاد این بو میشن و دیگه در برابر حضور این انگل و خورده شدن بچه‌هاشون مقاومتی نمیکنن. در نهایت بدنش کم کم رشد میکنه و بال در میاره و میره بیرون برای جفتگیری. بعدش هم وارد یه کلونی دیگه میشه و تخم میذاره و این چرخه همینطور ادامه پیدا میکنه. یه نوع جیرجیرک هم هست که تقریبا همین رفتار رو داره، یعنی داخل لونه مورچه ها زندگی میکنه و با ترشح بوها یا فرامونهای خاصی فریبشون میده تا کاری به کارش نداشته باشن. اینجوری هم از مراقبت رایگان مورچه ها بهره مند میشه، همین که غذای راحت و بی دردسر گیرش میاد.
یه نمونه دیگه‌ش هم عنکبوتیه که نه تنها بوی مورچه ها رو تقلید میکنه، بلکه شکل ظاهریش هم در طول میلیون ها سال شبیه این حشرات شده. وارد لونه میشه و خیلی راحت تخم‌ها رو میدزده. اما ترسناکتر از همه این انگل‌ها قارچیه به نام اوفیوکوردیسپس که مورچه ها رو تبدیل میکنه به زامبی. هاگ این قارچ از طریق هوا یا خاک میشینه روی بدن مورچه. کم کم میره داخل بدن رشد میکنه و قسمت‌های مختلف سیستم عصبی مورچه آلوده میشه. موادی که از سلول‌های این قارچ ترشح میشن روی نورون‌ها تأثیر شدیدی دارن، طوری که مورچه بی اختیار از گیاهان و درخت‌ها بالا میره، شبیه یه مرده متحرک که هیچ اراده‌ای از خودش نداره. اون بالا همین مواد مجبورش میکنن یه شاخه یا برگ رو گاز بگیره تا ثابت سر جاش بمونه. بهش میگن گاز مرگ، چون مورچه بلافاصله بعد از انجام این کار میمیره. حالا این قارچ با تغذیه از مواد داخل بدنش رشد میکنه و بیرون میاد. مقدار زیادی هاگ تولید میکنه که این هاگ ها دوباره توی محیط پخش میشن و منتظر میمونن برای آلوده کردن قربانی بعدی. بالا رفتن مورچه هم برای این بوده که هاگ های این قارچ بیشتر بتونن پخش بشن. البته غیر از مورچه ها بعضی از حشرات دیگه هم گرفتار این سرنوشت ترسناک میشن. به عنوان آخرین بخش این ویدیو روش‌های ارتباطی و تکنیک‌های جنگی یا دفاعی مورچه ها رو بررسی می‌کنیم. یکی از مهمترین ویژگی‌هاشون این قدرت مسیریابی فوق‌العاده است. بینایی مورچه ها کلاً خیلی ضعیفه. برای پیدا کردن مسیر اصلاً نمیتونن به چشمای خودشون متکی باشن. ولی در عوض بویایی خیلی قوی دارن با حسگرهایی که روی شاخک‌هاشون قرار گرفته. چیزی که بو میکشن مواد شیمیایی خاصیه به نام فرومون. مورچه ها چند نوع فرومون متفاوت از غده‌های مختلف بدنشون آزاد میکنن. هر کدوم از اینا مولکولی با ترکیب شیمیایی مخصوص به خودشه. مورچه شناس‌ها با له کردن این غده‌های مختلف و دیدن عکس‌العمل بقیه مورچه‌ها نسبت به بوهای آزاد شده تونستن پیام هر کدوم از فرومون‌ها رو کشف کنن. این حشرات با ترکیب‌های مختلفی از این بوها اطلاعات پیچیده‌ای به هم دیگه میدن. مثلا اعلام میکنن که مواظب باش، دشمن داره حمله میکنه، بیایید گازش بگیریم، من یه مقداری غذا پیدا کردم، بیایید با هم بریم جمعش کنیم. یعنی در واقع یه زبان فرومونی برای خودشون دارن که باهاش میتونن با همدیگه صحبت کنن. اصلا دلیل این که تونستن یه همچین تمدن‌های پیچیده‌ای ایجاد کنن توانایی ارتباط برقرار کردن به یه شکل مناسب و مؤثره. همونطور که ما به خاطر زبانمون تونستیم به اینجا برسیم. این توانایی فوق‌العاده باعث شده کلونی‌هایی که از یه گونه هستن همدیگه رو بشناسن و روابط دوستانه‌ای داشته باشن. یعنی مثلا اهالی شهرهای اطراف رو داخل شهر خودشون میپذیرن یا قلمروهاشون رو با هم به اشتراک میذارن و حمله نمیکنن. وقتی یه همچین شهرهایی کنار هم قرار میگیرن کشور مورچه ها رو میسازن که معروف به سوپر کلونی یا ابر کلونی. یه نمونهش مورچه های آرژانتینی هن که توی قسمت های مختلف دنیا سوپر کلونی های خیلی بزرگی ایجاد کردن. یکی از این کشورهای مورچه‌ای از ایتالیا کشیده شده تا فرانسه و اسپانیا. همچین همکاری وسیعی قدرتی بهشون داده که تونستن بقیه مورچه ها و حشرات رو تا حدودی از بین ببرن و تغییرات اکوسیستمی بزرگی ایجاد کنن. تخمین زده میشه که جمعیت کل مورچه های زمین تقریباً میرسه به 20 کوادریلیون. غیر از برقراری ارتباط، یک کاربرد خیلی مهم فرمون‌ها مسیریابیه. مورچه‌ای که به سمت لونه یا به سمت یه منبع غذایی حرکت میکنه، پشت سر خودش یه ردی از فرمون‌های مشخص به جا میذاره. بقیه‌شون با بو کشیدن این مواد راه رو پیدا میکنن. حالا هر چقدر مورچه‌های بیشتری از یه مسیر عبور کنن، بوی قوی‌تری باقی میمونه و دنبال کننده ها دائما بیشتر میشن.
روش خیلی خوبیه، ولی بعضی وقتا یه سری باگ یا ایراد هم توش پیدا میشه. مثلا پیش میاد که تعدادی از مورچه‌ها به دلایل مختلف مثل موانع محیطی میافتن توی یه مسیر دایره‌ای و مورچه‌های پشت سرشون هم اینا رو دنبال میکنن. هرچی میچرخن بویی که از خودشون به جا میذارن قوی‌تر میشه و تعداد بیشتری به این مسیر کشیده میشن. به این اتفاق میگن آسیاب مورچه. اگه هیچ عاملی منحرفشون نکنه ممکنه تا چندین روز به این کار ادامه بدن، طوری که در نهایت بر اثر خستگی و گرسنگی میمیرن. برای همین معروف شده به مارپیچ مرگ. با اینکه بویایی اصلی ترین ابزار مورچه ها برای مسیریابیه، اما آزمایش‌ها نشون میده این حشره باید یه ابزار متفاوت دیگه هم داشته باشه. شاید شما هم این کار رو امتحان کرده باشید. وقتی یه تعدادی مورچه پشت سر هم حرکت میکنن، اگه انگشت خودتون رو روی خط مسیرشون بکشید تا چند ثانیه گیج میشن، چون با این کار اون بوی باقی مونده از نفرات جلویی رو تا حدود زیادی به هم زدید. با این حال بعد از یه مدت کوتاهی دوباره راه خودشون رو پیدا میکنن. یا مثلا وقتی که مورچه‌های تنها مسافت زیادی رو از لونه دور میشن، بازم خیلی راحت برمیگردن، در حالی که ممکنه باد و بارون بوی مورچه‌های قبلی رو از بین برده باشه. آزمایش‌های مورچه‌شناسا تو این زمینه نشون داده که به احتمال زیاد داخل بدن این حشره سازوکاری وجود داره برای تشخیص میدان مغناطیسی زمین. هرچند هنوز نتونستیم بفهمیم که این عضو دقیقاً چیه و کجای مورچه است. به هر حال همین توانایی باعث میشه که وقتی رد فرمون‌ها کاملا از بین میره، بازم بتونه از فاصله‌های خیلی دور به لونه برگرده. انگار یه جور قطب نما همراه خودش داره. اینجا سوالی که پیش میاد اینه که اگه مورچه‌های همچین قطب نمایی دارن، چرا بازم داخل این مارپیچ مرگ گیر میافتن؟ دلیل احتمالیش اینه که رد قوی فرمون‌ها برای مورچه‌ها از هر چیزی اولویت بالاتری داره. وقتی می‌بینن تعداد زیادی از هم‌نوعاشون این مسیر رو رفتن و بوهای قدرتمندی ازشون باقی مونده، ترجیح میدن به جای استفاده از قابلیت‌های فردی خودشون دنبال رو جمعیت باشن. یه روش دیگه که برای ارتباط گرفتن با دیگران استفاده میکنن تولید صداست. مورچه‌ها برای تولید صدا قسمت‌های مختلف بدنشون مثل شکم و پاها رو به همدیگه میسابن. این صدای خیلی ضعیف برای ما قابل شنیدن نیست، اما خودشون لرزش‌های محیط رو از طریق پاها و بدنشون دریافت میکنن. گوش ندارن. آزمایش‌ها نشون میده تو هر وضعیتی یه صدای متفاوت تولید میکنن. مثلا مورچه‌شناسی به نام آدام هارت با استفاده از میکروفون‌های خیلی حساس تونسته صداهای ضعیف مورچه‌های برگبر رو ضبط کنه. بعضی از این صداها برای اینه که به بقیه بگن یه منبع غذایی خوب پیدا کردن و نیاز به کمک دارن. وقتی هم که یه مقدار خاک ریخت روی یکی از مورچه‌ها، صداهای عجیبی از خودش در آورد که به محض بیرون اومدن قطع شدن. یعنی این یه جور فریاد کمک بود تا بقیه مورچه‌ها به دادش برسن. تکنیک‌های دفاعی مورچه‌ها هم خیلی جالبه. غیر از گاز گرفتن که یکی از روش‌های اصلیشونه برای مبارزه و دفاع، بعضی از گونه‌ها از جمله مورچه‌های آتشین شبیه زنبورها انتهای شکمشون یه نیش هم دارن به اضافه یه کیسه زهر. یه گونه دیگه هم هست به نام مورچه انفجاری که موقع خطر شکم خودش رو با انقباض شدید عضلاتش منفجر میکنه. یه مایع چسبناک زرد رنگ به بدن دشمنش پاشیده میشه که جلوی حرکتش رو میگیره یا حتی ممکنه بکشدش. با این عمل انتحاری خودش رو فدا میکنه برای نجات بقیه. اما جالبترین تکنیک دفاعی مربوط میشه به مورچه‌های اسید پاش. گونه‌هایی به نام مورچه چوب وقتی با خطر روبرو میشن از غده‌های انتهای شکمشون فرمیک اسید شلیک میکنن به سمت موجودی که حمله کرده. این باعث سوزش پوست یا چشم دشمن میشه و فراریش میده.
اصلا دلیل اینکه این ماده معروف شده به فرمیک اسید به خاطر اینه که اولین بار حدود 250 سال پیش یه دانشمند انگلیسی به نام جان ری این مایع اسیدی رو از له کردن و حرارت دادن مورچه ها به دست آورد. فرمیکا تو زبان لاتین به معنی مورچه است. البته اسید پاشی فقط مخصوص مورچه ها نیست. چند تا حشره دیگه هم از این ترفند عجیب استفاده میکنن. سال 1976 ریچارد داوکینز کتاب پرفروش خودش به نام ژن خودخواه رو منتشر کرد. حرف اصلیش این بود که ژن‌ها یا در واقع اون قسمت‌های سازنده دی که ویژگی‌های هر موجودی رو تعیین می‌کنن، طوری به تکامل رسیدن که فقط بقای خودشون و اینکه به نسل‌های بعدی انتقال پیدا کنن براشون مهمه. خب وقتی اعضای یک کلونی رو به صورت تکی بررسی می‌کنیم، به نظر میاد که ایده ژن خودخواه در مورد اینا درست نیست، چون خیلی راحت خودشون رو فدای دیگران میکنن یا حتی از تولید مثل خودشون صرف نظر میکنن. اما وقتی دقیق تر بهش نگاه میکنیم متوجه یه نکته ظریف و زیبا میشیم. اعضای یک کلونی با همدیگه اشتراک ژنتیکی دارن، خیلی از ژن‌هاشون با هم یکسانه. پس وقتی فداکاری میکنن در واقع به طور غیر مستقیم کمک کردن به بقا و انتشار همین ژن‌های مشترک، چون هر کدوم از اهالی کلونی که زنده بمونه میتونه شانس انتقال ژن‌های مشترک مورچه‌ها به نسل‌های بعدی رو افزایش بده. یعنی ایده ژن خودخواه رو باید روی تمام کلونی اعمال کنیم. به جای اینکه فرگشت مورچه‌ها رو به صورت تکی بررسی کنیم، باید تمام کلونی رو به شکل یه سوپر ارگانیسم یا ابرجاندار ببینیم. فرگشت روی همین ابرجاندار اتفاق افتاده. به خاطر همینه که هر کدوم از مورچه ها کارایی میکنه که به ضرر خودشه ولی به نفع کلونی. رفتارهای عجیبی هم که توی این ویدیو دیدیم و باعث تعجبمون شد مال همین سوپر ارگانیسمه، نه ارگانیسم های کوچیک سازندش.